این چند تا چلمنگ داخل یه جنگل عجیب گم شدن که ناگهان پای اصغر داخل سنگ زیر پاش فرو میره و اونا میفهمن به جای سنگ دارن روی چند تا تخم خیلی بزرگ راه میرن. وقتی اصغر به پشت سرش نگاه میکنه یه مارمولک پرست غول‌پیکر رو میبینه که روبروشون لش کرده. اونا به آرومی روی تخم‌ها حرکت میکنن تا از مارمولک پرست دور بشن، اما یعقوب پاش روی یه تخم پوست نازک میذاره و تخم ترک برمیداره. یعقوب سر جاش وامیسته تا حرکتش باعث شکستن تخم نشه، اما این کارش باعث میشه ناگهان تخم بشکنه و بیفته داخلش. سر و صدای یعقوب باعث میشه مارمولک پرست بیدار بشه. مارمولک پرست میبینه چند نفر تخم‌هاشو شکستن، با سرعت بهشون حمله ور میشه تا سرشون رو بخوره. اونا با نهایت توان فرار میکنن، اما مارمولک پرست با سرعت GLX میپیچه جلوشون و گیرشون میندازه تا خار یکی یکیشون رو به عزا بشونه. اصغر که از همه قوی تره تصمیم میگیره فاز تایسون بگیره و با مارمولک پرست درگیر بشه، اما بعد